آشپزی عشق و علاقه من است. وقتی آشپزی میکنم سر در صد قلب و روحم را با آنچه میپزم میافزایم. شاید به همین دلیل مشتریان تپکاو همیشه آنجا میروند. من و خانمم غذای آنجا را خوردیم و عاشق آن شدیم. تازگی مواد آن، مصالحات و آرد باعث آمدن دوباره ما به اینجا میگردد. رفقای خود را اینجا آوردیم، همه عاشق اینجا شدند. سینک لوهن لات، مالک رستوران تپکاو، برای بار اول رستوران لاوسی را در 2014 در واشنگتن باز کرد. آنچه مرا شگفت زده ساخت تابستان سال 2015 بود که ما من حیث یکی از 50 بهترین رستوران ایالات متحده انتخاب شدیم. من با خودم گفتم که این چطور اتفاق افتاد. لوهن لات در سن جوانی در لاوس با پخت و پز آغاز کرد. I started cooking at the age of 7. در 7 سالگی آشپزی را آغاز کردم. از مادر کلانم آموختم. مادرم در آن زمان مصروف کار بود، بنابراین من برای 3 خواهر و برادر خود غذا می‌پختم. باید دارم که بسیار خوشحال بودم وقتی مادر کلانم به من کار داد. خانواده لوهن لات در دهه 1980 به خاطر جنگ در ویتنام به تایلند مهاجر شد و علاقمندیش به پختن در حال آغاز شد که در کمپ مهاجرین زیست می‌کرد. I was 12 years old. 12 ساله بودم. آشپزی را از همسایگان آموختم. همسایه‌ها از سراسر لاوس داشتیم که غذاهای متنوع لاوسی را از آنان آموختم. دو سال بعدتر خانواده‌اش به امریکا آمد و در سان فرانسیسکو مقیم شدند. من حیث فرزند بزرگ خانواده، لوهن به پخت و پز در حال ادامه داد که مادر و پدرش کار می‌کردند. لوهن پس از ازدواج با شوهرش با واشنگتن نقل مکان کرد. مسئولیت یک رستوران تایلندی را به عهده گرفته و با پختن یک تعداد از غذاهای لاوسی آغاز کرد. در ابتدا مشکل بود، زیرا مردم در مورد غذای لاوس آشنایی نداشتند و نمی‌دانستند لاوس در کجا موقعیت دارد. من باید برای مهمانانم در مورد لاوس معلومات می‌دادم. لوهن با تشویق مشتریانش رستوران تپکاو را افتتاح کرد که تنها غذاهای لاوسی را صرف می کند. تپکاو به معنای سبد است که برنج چسبناک در آن جا داده می شود و جزء فرهنگ لاوس است و در هر خانواده لاوسی این سبد را می بینید. لوهن بعض سبزیجات را که در مغازه ها پیدا نمی شود در حولی خود کشت می کند. بطر مثال ما برگ‌های لیموی کفیر را داریم که به مزه و خوشبویی سالاد می افزاید. در سال روان لوهن لات برای دومین سال متواتر من حیث بهترین آشپز در رقابت‌های نیمه نهایی مید اتلانتیک برای جایزه جیمز بیرد، معتبرترین جوایز در صنعت رستوران، نامزد گردید. آشپزی و بودن در آشپزخانه مرا خوشحال می سازد و بخشی از زندگی من است. نجیبه خلیل، تلویزیون آشنا، صدای آمریکا، واشنگتن.